سلام دوستای گلم، حالتون چطوره؟ آقا امروز اومدیم با سالاد و ماکارونی. ببینین چی درست کردم. من درست کردم سالاد ماکارونی خوشمزه. من چون ماکارونی خیلی دوست دارم ماکارونیمو عالی درست میکنم. این دفعه این ویدیو رو سلماز درست کرده. بریم ببینیم چی کار کرده. به به، من برم که خیلی گشنمه نمیتونم وایسم. لازم برای 4 نفر سالاد ماکارونی: لیموی تازه، نخود فرنگی، ذرت، روغن زیتون، فلفل دلمه رو هر رنگی میتونید اضافه کنید، هویج، مرغ. به جای این ژامبون و کالباس هم میتونید استفاده کنید. سس مایونز. فلفل دلمه رو نگینی خورد میکنید. که نگینی خورد کردیم تموم شد، میریم سراغ هویج. تا رنده درشت رنده میکنیم. برای سالاد ماکارونی از ماکارونی پیچ پیچی استفاده کنید، خیلی قشنگ و خوشگل میشه. من این سبک انتخاب میکنم. ماکارونی رو میریزیم توی آب جوش. به 1 ربع کافیه. اینجا مواد رو با هم ترکیب میکنیم. حالا فرق نمیکنه اول کدوم بریزی، فقط میخوایم که موادمون با هم ترکیب بشه. مرغ بریزیم، ذرت رو بهش اضافه میکنیم، نخود فرنگی، هویج و فلفل، تازمون رو سس اضافه میکنیم. سس و آب لیمون رو خوب با هم میزنیم. قشنگ که ترکیب شد یکم بهش روغن زیتون اضافه میکنیم. سس هم به مواد اضافه میکنیم. سس و مواد رو خوب با هم قرار رو قاطی میکنیم. من به مرغم نمک زده بودم ولی یکم به مواد نمک بزنم بهتر میشه. مواد رو خوب هم میزنیم تا ماکارونی آماده است. جابجاش میکنیم. مواد آماده است، ماکارونی هم آماده است. حالا این دوتا رو با هم مخلوط میکنیم. کم کم مخلوط کنیم بهتره چون همه مواد خورده. سالاد ماکارونی ما خیلی خوشمزه شد. فقط من یادم رفت خیارشور بهش اضافه کنم که وسطا اضافه کردم. شما حتما بزنید چون طعمش فوق العاده